میدونم که درست کردن کیک اسفنجی خوشبافت و عالی دغدغه همتونه. اکثرا کیکاتون خراب میشه، گنبدی میشه، داخلش گود رفته میشه یا بافتش پوک و اسفنجی نمیشه. اولین موردی که خیلی مهمه داشتن یه رسیپی درست و بی‌نقص و عالی که داخل همین ویدیو خودم بهتون آموزش میدم. و مورد بعدی رعایت کردن قلق و فوت فناس که همشو داخل همین ویدیو بهتون آموزش میدم. سلام بچه‌ها، من پرکیک هستم. خیلی خوش اومدین به این آموزش. قراره داخل این ویدیو بهتون یک کیک اسفنجی فوق‌العاده خوشبافت و عالی یاد بدم. علل خصوص یک کیک شکلاتی، اونم زرد سفید تخم مرغش با هم. این رسیپی انقدر عالیه که من برای داخل سفارشات استفاده میکنم و همچنین سر کلاسام به هنرجوی حضوریم این کیک رو آموزش میدم. بهتون قول میدم انقدر این رسیپی عالیه که میشه پایه ثابت سفارشاتتون و از این رسیپی همیشه استفاده میکنین، چون هم آسونه، هم خوشمزه است و هم خیلی سریع درست میشه و از همه مهمتر ظرف خیلی کمتری مصرف میشه واسه کثیف شدن. بریم که یادش بگیریم. فقط قبلش اگه صفحه ما رو ندارید لطفا ما رو سابسکرایب کنیم و زنگوله رو بزنین تا همیشه هر وقت ویدیو براتون گذاشتیم خیلی زود بتونین از ویدیو ما استفاده کنین. بریم برای یادگیری این کیک فوق‌العاده خوشبافت و خوشمزه. بریم برای آموزش کیک اسفنجی شکلاتی که زرد سفید این دو خمر با هم هستش. این کیک فوق‌العاده آسون، راحت، جوری که میشه پایه ثابت استفاده هاتون برای سفارشاتون، کاراتون و همه چیز، چون خیلی آسون و راحته. احتیاج داریم به تخم مرغ همدمای محیط، زرد سفید با هم، بیکینگ پودر، پودر کاکائو، شکر و همچنین آرد. شروع کارم با اینه که تخم مرغمون رو میشونیم داخل میکسر به همراه وانیل میذاریم تا هم بخوره. بچه‌ها الان من برای درست کردن این کیک توی جدول حالا قالب و اینو نگاه کرده باشین، مثلا میخوام توی قالب 18 سان درست کنم. توی قالب 18 سان توی جدول براتون نوشتم 5 تخم مرغه. درسته شما بخواید 5 تخم مرغ توی یه دونه قالب 18 درست کنین همین اندازه است، ولی من میخوام موادم همیشه توی 2 تا قالب درست کنم. طبق توضیحاتی که بهتون دادم 2 تا قالب 18 سان استفاده کنم. پس میام توی 2 تا قالب میریزم، ولی با یه تفاوت. کیک هایی که زرد سفیدشون با همه معمولا پف کمتری دارن به نسبت کیک هایی که زرد سفیدشون جدا از همه. پس برای اینکه من یه مقدار پف بیشتری داشته باشم ولی خب کارم راحت تر باشه، میام رسیپی 6 تخم مرغ رو توی 2 تا قالب 18 سان درست میکنم. اینجوری هم اون پف معقول رو من دارم و همچنین توی 2 تا قالبم درست کردم و خیلی صاف و یک دست میاد بالا. حالا میریم تو ادامه کار نگاه میکنید. خیلی خب، من 6 تا تخم مرغ داخل کاسه میکسرم شکوندم. وانیل رو هم بهش اضافه میکنم. بازم میگم زدن وانیل تو کیک هایی که پودر کاکائو یا نسکافه دارن اصلا اهمیتی نداره. پری همزنم هم میبندم، میذارم هم بخوره. یه مقدار که کف کرد شکر رو بهش اضافه میکنم. بچه‌ها میبینین الان سطح تخم مرغای منو کلی حباب ایجاد کرده و کف کرده. حالا من توی این مرحله شکرم رو به صورت بارانی اضافه میکنم. یعنی چی؟ یعنی حین ریختن من باید دونه های شکرم رو ببینم. میبینی؟ یهو خالی نمیکنم، چون با کیک من رو میخوابونه. آروم آروم شکر رو بهش اضافه میکنم. حالا میذارم کامل هم بخوره، کرم رنگ شه، کشدار شه، حجیم شه، پفکی بشه. توی این فاصله مواد خشکم رو من با هم مخلوط کنم، یک بار الک میکنم. بچه‌ها من معمولا این کیک رو دیگه دورگیری نمی کنم، ولی اگر خیلی حساس هستین حتما یک بار دورگیری کنید، چون خودش کف کنه میاد بالا. معمولا همه قسمتش با هم دیگه مخلوط میشه. من دیگه دورگیری انجام نمیدم، ولی یه حساس هستین حتما انجام بدید. زمان هم دادن هم کاملا تقریبیه، بسته به اینکه حالا
قدرت همزن شما چقدره ممکنه و همچنین میزان مواد شما دکمه مرغای شما چقدره. 5 دقیقه میگم 7 دقیقه 10 دقیقه شاید این موقعی از خیلی موقع زیاده تا 15 دقیقه هم بره. فقط باید حواست باشه که اون چیزی که میخوایم در بیاد در انتها. بچه‌ها کیکایی که زرد سفیدشون با هم دیگه هستش معمولا کیکای حساس‌تری هستن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه شما دیگه سفیده‌ای نداری که بخوای به واسطه سفیدت به کیک حجم یا پف بدی و تمام حجم پفی که ما تو این کیک داریم بسته به زدن همین تخم مرغ است و همچنین نزدن ضربه‌ای و کاری که باعث که حجم پفش بخوابه. کلا درست کردن این کیک تو همه کیک‌ها این قضیه ست میکنه ولی تو این کیک علل خصوص که خیلی واجب تره ضربه‌ای که وقتی میزنید حجم میشه پف میکنه وقتی که دیگه پری همزن رو در میاریم که هیچ ضربه‌ای به موادتون نباید بخوره. پالتتون رو یا لیتکتون تق به دیوار به ظرفتون نمیکوبید، با موادتون محکم رفتار نمیکنید، تون هم نمیزنید. چون میگم ما تمام پفمون رو داریم از همینی داره هم میخوره میگیریم. اگه هر جور بد رفتاری و بد هم دادن انجام بدیم باعث میشه که روی پف کیکتون تاثیر بذاره. الان یه بار خاموش کنم ببینم که به چه شکل رسیده. نگاه کنیم بچه‌ها، مواد خیلی پفکی داره از سر پری همزن من میریزه پایین. این یعنی تا اینجای کار درسته. هر شما بیشتر هم بزنید در نهایت میگم کیک خوش بافتری دارین. میتونین تو این فاصله یه دورگیری هم بکنین خیالتون بابت حالا تخم مرغ هم نخورده راحت بشه. یه دقیقه دیگه هم بزنید و تمام. بعد همینقدر پفکی بشه. با دور تند همزن میذارن یه مقدار دیگه هم بخوره. ببین بچه‌ها چقدر سخت داره از پری همزن من میاد پایین. سری قبلی باز مقدار روون‌تر بود ولی الان پفکی شدنش بیشتر هم شد. دیگه من از زیر کاسه همزنم در میارم و دیگه با همزن کاری ندارم. راستی بچه‌ها در کنار که این رسیپی خیلی خوب داشته باشین برای پخت کیک و همچنین قلق و فوطه پنها رو بدونید خیلی مهمه که بلد باشین با فر یا دستگاهی که باشه که پزید راحت کار کنین. من حالا داخل همین براتون لینکشو میذارم. یه ویدیو درست کردیم و کار با توستر، فرای گازی برقی و هر چیزی رو بهتون کامل آموزش دادم. حتما اگه اون ویدیو رو هم ندیدید ببینید تا کامل نکاتای پخت کیک رو هم داخل فر یاد بگیرید. خب بچه‌ها می‌بینید اینجا بعد اگه بخواید پری همزن رو خالی کنین یا لیسک رو خالی کنین تق به ظرفتون ضربه نمیزنین. به خود لیسکتون ضربه میزنین، اضافاتش رو میگیرید. نگاه کنین مواد رو کاملا حجیم، کشدار و پر از حباب سطحش. حالا الان مواد خشکم رو توی 2 الی 3 مرحله بهش اضافه میکنم و به آرومی فولدش میکنم. مثل ما بقیه کیک اول سطح رو باز میکنم، مواد آردین باز چیه، یه بار روشو میگردونم و بعد میرم سمت زیر. کلی هم آرد این وسط ها محو میشه. حتما از وسط هم چندین بار بکشید سمت بالا تا تمامی آردها بیاد بیرون. تقریبا یه مقدار که مخلوط شد و من دیگه آرد تقریبا ندیدم پارت بعدی رو بهش اضافه میکنم. میبینید چقدر آردون زیره. وسط حتما چند بار بکشید بالا. حتما هم بچه علک کنید و بریزین تا موادتون خیلی سبک توی تخم مرغ بره یا حجم سنگینی از آرد واردش نشه پفش بخوابونه. اول سطح رو باز میکنم، یک بار دورگیری میکنم، لیسک توی دستم دورانی میچرخه. چند بار هم وسط میارم به سمت رو. شما باید یاد بگیرین که اصولی بتونین فولد کردن رو انجام بدین. زیاد از حد هم نزنین ولی بدونید که معمولا آرد کجا قایم میشه. سریع هم بزنین همون جاها رو تا اصولی هم بخوره و فقط در حد مخلوط شدن باشه.
الکی اطرافو هم نزنیم بعد آخر تا جایی که باید هم میخورده هم نخورده باشه. میبینیم بچه‌ها الان اینجا بعد هیچ ضربه دیگه بهش وارد نمی کنم، حتی موقع ریختن تو قالب تق قالبو به زمین نمی کوبم. اینجا هیچ فشار و ضربه الان به همین قالبم وارد نمی کنم. نهایت با همون سیخ چوبی حبابای هواشو میگیرم. الان دیگه تمومه، تقریبا مخلوط شده و آرد به خوردش رفته. غلظت موادم نگاه کنین، نه اونقدر شله نه خیلی هم سفته. باید همین غلظت رو داشته باشیم. موادم رو توی 2 تا قالب 18 سانت میریزم. یا شما میتونید توی یه دونه 6 تخم مرغ رو توی یه دونه 20 سانت بریزین، یا یه 5 تخم مرغ رو توی یه دونه قالب 18 سانت بریزین. دستم رو میچرخونم و تمام سطح قالبم رو پر میکنم. چشمی هم بچه اندازه میزنم توی 2 تا قالب بریزم. اگه خیلی حساس بودین حتما از ترازو کمک بگیرید. حالا با یه سیخ چوبی سطح روی مواد کیکمو صاف میکنم و هواشو میگیرم. حالا داخل فری که از قبل گرم شده قالبمو میذارم تا بپزه. خب بچه ها اینم از کیک های اسفنجی شکلاتیمون که ذراتیویتش با همینقدر فوق العاده و عالی در میاد. حالا بچه ها میتونین این لایه بسته شده روش رو هم جدا کنید یا همینجوری بذاریم بمونه، این سلیقه‌ایه. ولی برای اینکه اون حالا رطوبتتون و خامتتون و هر چی که بیشتر جذب کیکتون بشه پیشنهاد میکنم که این لایه رو جدا کنین که این کار رو با اره کیک میتونیم انجام بدیم. خب بچه‌ها خیلی ممنون که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودیم و این آموزش تا آخر نگاه کردید. اصلا نگران نباشید، ما قراره داخل یه دوره کامل براتون انواع اقسام کیک های پایه رو بهتون آموزش بدیم. حدوداً 7-8 تا مدل کیک پایه میخوام بهتون آموزش بدم با طعم‌ها و بافت‌های مختلف. همه رو براتون بدونید داخل کانال میذارم، میتونید به همه‌شون دستی داشته باشین و هر کدوم که دوست داشتین برای خودتون نگه دارین و از اون استفاده کنید. یه نکته که خواستم همین الان بهش اشاره کنم، بچه ما داریم داخل کانالمون یه پلیلیست آماده می‌کنیم به اسم مدرسه قنادی. قراره توی این پلیلیست ما 0 تا 100 قناد شدن شما رو با شما همراه باشیم. یعنی از 0 تا 100 شما در حدی که بتونیم با این مدرسه قنادی یه قناد واقعا حرفه‌ای بشین. نمیخوایم همینجوری 4 تا ویدیو بذاریم از کیک و شیرینی و تمام شه بره. برای همین میخوایم پله پله با هم دیگه پیش بریم تا از پخت کیک، شناخت ابزار، شناخت فروه و خامیکشی کردن فیلینگ همه اینا با هم پیش بریم تا در نهایت شما برای درست کردن کیک های خامه‌ای بشه خیلی آسون و بدیهی. با ما همراه باشین، صفحه ما رو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو هم لایک کنین تا برای ما انرژی بشه تا بتونیم ویدیوهای بعدی رو بسازیم و به این پلیلیستمون خیلی قوی و پرقدرت ادامه بدیم. دوستان شما پرکیک منتظر ویدیو بعدی از ما باشید.